سلام دوستای عزیز، باز هم خوش آمدین به یوتیوب چنل هلتی فود ماستر. امروز ما قصد داریم که تازه و تهیه یک نوع چکن گریل براتون نشان بدیم مختهشه که چه قسم مخته میشه. انشاءالله که تا آخر ما رو بیننده باشین. اولین کاری که میکنیم ما چی میکنیم؟ دستکش میگیریم، گلوز به خاطر سیفتی که یک چیز یادآور شم دوستان عزیز، یعنی دستکش خودش هست یک کمی در داخلش نمیفهم کدام کیمیکال مواد داره، یک قسم مثل خاک مثل نمک وارد تا قسم چیز است. پیش از اینکه اخته کنین اینو چی میکنین؟ میشورین. دوستان عزیز 100% گلوز تان بشورین به خاطر که یک قسم براده داره، کیمیکال است، به نظرم که خوب نیست بر صحت. خب اولین کاری که میکنیم 2 کیلو یا 2.5 کیلو ما پای مرغ داریم. ایره قبل از اینکه اخته کنیم به این شکل با کارد یک برشک میپرتیم به خاطر که در داخلش هم مواد بره. ایره میندازیم در داخل سطل. بعد چی میکنیم؟ 5 قاشق ماسته میپرتیم، تقریبا 5 قاشق. نمک 1 قاشق و شما اگر کم میندازید کم پرتین، اگر زیاد میپرتین و خودتان در مقدار ضرورت براتون پرتین. تخم گشنیج 1 قاشق غذاخوری. زردچوبه نیم قاشق غذاخوری. مرچ خشک سرخ نیم قاشق غذاخوری. مرچ سیاه نیم قاشق غذاخوری. چهار مساله 1 قاشق. سرکه 2 قاشق. سیر 1 غوزه. روی بانجان 2 قاشق. لیمو 1 عدد. روغن به مقدار ضرورت هر چقدر خودتان میپرتین. بس اینا رو چی میکنیم؟ خوب اخته میکنیم میشه. اخته میکنیم هم میزنه میشه خوب برای یک 5 دقیقه. خوب لنگای مرغ رو مساج میتین در داخلش به این شکل. ایره خوب هم میزنیم برای 5 دقیقه. به این شکل مساج میتین. به این شکل خوب برای 5 دقیقه مساجش میتین. خوب هم میزنید که مواد در چکن خوب جذب کنه که خوب خوشمزه بشه. به این شکل در قاطش که در کارت بریدین یعنی میره خوب در قاطش دلالاش تیر میکنن که طعم یک قسم گوشت مرغ بویگ میته، اون بویش هم گم میکنه و بسیار طعم خوبش و خوشمزه براتون میشه. انشاءالله در خانه اگر که امتحان کنین باز اگر خوبش آمد مرا هم دعا کنین
و چنل ما رو سابسکرایب، لایک، شیر ضرور یادتان نره. و اگر چیزام گفتنی داشتین میتونید که با کامنت نوشته کنید که در برنامه بعدی ما در خدمت شما انشاءالله قرار بگیریم. 5 دقیقه خوب ماساژ میتین به این شکل. ببینید به این شکل خوب. یعنی میره که ماساژ نتین امرای این مساله و سیر دیگه باز قسم بوی میته. باید 5 دقیقه خوب ماساژ بتین که دقات خودش بره امو یک رقم بویک داره او رو گم میکنه و خوب خوشمزه میه. به این شکل خوب شما بینید دوستان عزیز در قسمتش در لالاش مواد ما رفته و بسیار خوب اخته میشه. یعنی حالا چی میکنین؟ برای 5 دقیقه ما مساج دادم، اخته کردم، خوب مالید میشه. یعنی حالا شما چی میکنین که سرش بسته میکنین برای 1 ساعت در داخل یخچال میمونین که خوب اخته شود. 1 ساعت 1.5 ساعت مثلا نیست. این حالا ما چی میکنم دستکشم میکشم، دستکشم به این شکل میکشم اینجا میمونم. ما چی میکنم اینجا ضربرخ میگیرم. خلاص این ضربرخ فرق نمیکنه که دوستان عزیز اینو میمونید برای 1 ساعت یا 1.5 ساعت. بعد از او باز شال ما نشان بدیم که چه قسم داداش میمونین و پخته میکنین ان شاء الله. خب دوستان عزیز حالا بعد از تقریبا 45 دقیقه دوباره مونده حالا میکشیم میشه که ببینیم به چه شکل به چه شکل آماده. دوستان عزیز شما ببینید به این شکل آمده. شما میتونید که در خانه به این شکل براتون تهیه آماده کنین، نوش جان کنین، ببینید چه قسم مزه میده. بسیار همون قسم نصف کریسپی
بسیار مقبول. خب دوستان عزیز، حالا ببینیم که با چه شکل مرغ آماده